अल्हम्दुलिल्लाहि रब्बिल आलमीन वस्सलातु वस्सलामु अला अशरफिल अंबिया'i वल मुरसलीन व खातमुन नबिय्यीना बिल क़ासिम मुहम्मद व अला आलिहि तय्यबीन ताहिरीन अल मअसूमीन अल मुंतजबीन व लअनतुल्लाहि अला अअदाइहिम अजमईन। अम्मा बाद फ़क़द क़ाल अल्लाहु तबारक व तआला फ़ी मुहकम किताबिहिल मजीद व फ़ुरक़ानिहिल हमीद व क़ौलिहिल हक़। अऊज़ु बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम। बिस्मिल्लाहिर रहमानिर रहीम। व कर्रमना बनी आदम। सदक़ल्लाहुल अलीयुल अज़ीम। एक सलावत नबी मोहम्मद अज़्ज़ामन एक शब دیگر هم گذشت. پروردگار عالم توفیق داد. خبر ندارم که امشب شما خوشحال شدین یا نشدین. به عنوان از این که یک شب ماه مبارک رمضان را مدت کردیم و خداوند متعال توفیق داد از لطف و کرم پروردگار عالم ما شما بهره‌مند شدیم. جای شکر است. جای شکر است. شما تو که این دمنی توجه که نزدیم این نکات را شاید ما بسیار به جاهای کم می‌بینیم. پروردگار عالم بنابر علم فلسفه فیض علی الاطلاق فیض فیوز مانند نور ولی در روح استماعیه علی الاطلاق چی بوده؟ یعنی مسلسل کنتینیوسلی و شما در وجود می‌دارد. مانند که در سهام گفته بود مانند چی؟ مانند سورج، مانند آفتاب که منبع وجودی هم سرچشمه وجودی کم به سخت توجه می‌خواهیم. سرچشمه وجود هم خود سورج است که 1 کروڑ مثال کے طور پر بعضی گفته بعضی ممکنه 2 کروڑ گفته دیگری سانتیگراد در سورج. خودی آفتاب بسیار شدید گرم می‌گیره. خب این سورج که است مایه هم ذرات یزی در زمین که مثلا دیروز که 31 درجه بود شما را گریش مرمور کرد گرمی یک یا 45 دیگری سانتیگراد یا 5 جا مختلف است. سعودی گرمی تر است. لذا سورج مسلسل در اون که است شعاع و پرت من زمین وجود از شما در علم کلام علم فلسفه امیه که شما را خداوند متعال مسلسل در اون چیکار میده؟ وجود میده. در اون وجود میده. البته ما معنیش اینه که ما شکر خدا باشیم مانند سورج. یک مثال زدم که سورج شعاعش هم جزء سورج است دیگه، لیکن ما جزء خدا نیستیم. تا خدا هست موجوداتم هست. از ازل بلکه از ازل پیش خدا بوده. پس معنیش نیست که موجوداتم بوده. و هایی که سورج کی تو پیش تا کی مایا مثلا 1 کروڑ دیگری سانتیگراد از اون بعد میشه 10 کروڑ دالا از اون بعد میشه 5 लाख آخرش میشه 10 مرتبه وجودی انسان ها همین طرح از ابتدا بگر اهل بیت از اون بعد فرشتگان انسان ها میتر یه عالم ملک میرسه. یه میگه عالم ملک و شما در عالم ملک قرار داره که برای بدبختی و پستی از این دنیا همینقدر کافیه که در هیچ عالم نه در عالم ملکوت بالاتر نه در عالم برزخ نه در عالم قیامت در هیچ عالمی گناه نموشه. فقط کجا گناه موشه؟ در عالم ملک. پستی از این دنیا همینقدر برش کافیه که هیچ گناه و معصیت الهی سرزد میشه. پس معلوم میشه که دنیا بسیار پست است. لفظ دنیا هم در صحابه گفتم لفظ دنیا لفظ عربی بوده دیگه نه. ما قرآن هم میخوانی دنیا
وما الحياة الدنيا إلا لهو ولعب. دنیا نفسی از دنبه بر شده زبان عربی. از چی بر شده؟ بگید دنبه. بگید دال نون و دنبه بوده. بس در زبان عربی بعضی از کلمات که سخت ادا شده بوده اون شده شده دنبه دنوا. دنوا و اصل دنیا دنوا بوده. بعضی از واو کس بعد کس اگر یا بود یا زبر بود او اتوماتیکی تبدیل میشه به یا میشه دنیا. پس دنوا دنیا شده. لفظ دنیا را اگر توکنی برادرانی من دنیا یعنی ادنا یعنی دنیا یعنی پست. از امام ششم از اوسان که در منی شرع الشرائع که لماذا سمیت الدنیا دنیا؟ ای امام دنیا را چرا دنیا گفته میشه؟ گفت سمیت الدنیا دنیا لانها ادنا من كل شيء. دنیا اصلا قدر پست است. لذا دنیایی که مقرر گرفته عالم ملک اینقدر پست است که ما شما در ازی پستی قدر مبتلا و گرفتار میشید که اگر یک دو برای معاشره حیثیتی که پیدا کردی مشکل متکبر. بابا در دنیا که توی خوشی پست است انسان چی متکبر کنه؟ مثلا ما دمای خدای نخواسته یک انسانی دمانی یک باطلاق در فارسی یک دلدلی که از غلاظت میلگیه انسان گرفتار شونه. منی دلدل دیدید که گرفتار شد در جنگل آدم به شور باید خود نکنه. حرکت چیکار میشه آدم؟ تمام آدم. اون یک انسانی که در دلدل گرفتار شونه و خود شور میده تمام. در پستی دنیا انسان اگر در تکبر مبتلا شد در گناه مبتلا شد معنیش است که پستر میشه. خرد من دنیا شیره عظم من دنیا شیره. و به قول امام ششمی اسمو که اگر انسان در ازی پستی که مبتلا شد و گناه نعوذ بالله انجام داد در دل انسان که یک سیاهی سیاهی دل انسان را سیاهی احاطه مونه سیاه. و امام ششم از مونگا باید فوراً باید توبه کنه. اگر توبه کنی سیاهی ختم میشه. اگر توبه نکنی گناه به گناه انجام دادی این سیاهی چیره میشه دقیق میشه سیاه‌تر میشه از بعد صاف نمیشه. صاف نمیشه. همزو خاطر بازیار مومن گردی که دمانی سوسایتی منی معاشره دین مقدس اسلام را و اهل بیت را توحید مونن. مگه 14 سال گذشت شما چرا از چندن عرب ما این اونا را پرستش می‌کنید؟ نعوذ بالله امام ها را ما به عنوان یک عرب پیش مونن. میالم پیش مونن میالم. بخشی مثلا مو طرفداری مثلا آقا نیه که مو آقا را بسکن سادات. در منی سوسایتی از مو مقدر یک بیشی را کشتی قدر آف سادات را خونچ کنی. بابا یک بیشی را تو رو بکن آف سادات خونچی برابر مونی. اینها تمام آقا آهسته موشمو را از اهل بیت چکار مونن؟ دور از انسانهای کامل موشمو را دور مونن. از بعد که بگیم تون سادات کسی سادات پرست هستی. سادات پرست تا شمایش ندیدین در استامت کی بوری استامت تا خبر شونه که فلان نفر سعید است دیگه او وضو کسار نکو بری سرخ میشن ملنگه بانگ میکشن شو تاسوما بانگ میکشن بگی بیا نه لیکن چای اسما اگر امامم پشتم اگر اگه سید کسی بگه بیا بگه سر کسی میشه. لیکن دمانی سوایتی از مو از بست که شبهات زیاد است
او ما از طریق سادات و بمیشتن در اهل بیت. اصلا تارگیتش اهل بیت که اینا عرب. لذا سیاهی دل امام ششم از من زیاد میشه. سیاهی دل که است زیاد میشه. انسان اصرار به گناه کنه. جرأتی به گناه کسی داشته باشه. یک صلوات بفرمایید. انسان توجه کنید. همین که سیاهی دل چه زیاد شد. آهسته از کفر میلگه. معنی دیکی میشه. معنی دیزو فردی میشه که بریز خود درست ظلم کنه. من دعای کمیل میخوام چی میگم؟ ظلم تو نفسی. گیری ابو ذر غفاری که در رمضان که است کتابی شده بود آقای ابو ذر غفاری بزرگوار این شرکی معاویه و خلفاء شیعی مونه یک نفر رأی مونه برش نعمه رأی مونه که یا ابو ذر مرا تو یگو وعظ و نصیحت که دقیق باشه وعظ و نصیحتی که بسیار برای از من تاثیرگذار باشه. ابو ذر غفاری کایی مونه برش نوشته که محبوب ترین چیزی که در نزد تو استم خوشتر زیاد چیره برای ظلم نکن. دوباره نامره اینه که ابو ذر من نفهمیدم که این محبوب ترین چیزی یا خوش که داره تو اون چیه؟ ابو ذر غفاری میگه محبوب ترین چیز انسان در نزد چیه؟ خود انسان است. حتی شما اولادهای خوش دارین یا ندارین؟ در علم نفسیات و دقیق تو کردن میگه انسان که اولاد خوش داره است خاطر خود خوش داره. انسان خوب چی ذات چی اینقدر خود خوش داره چون اولاد خورا طرفشی توجه میده و حرکات عجیب مونه خوشحال میشه توجه کی طرف است نه خوشحال میشه تو خوشحال میشی. اذا انسان خود خوش داره خوش داره انسان طرف از خود خوره امو لذت های درونی خور کسته طرف زیاد توجه میده چی در حب اولاد حتی در محبت اولاد کجا که انسان در محبت های دیگه کسته مبتلا شده انسان آقا عجیب واقعا امی انسان شما دو که در عالم اگر شما امی چیزا که ما گفتم نیر دیت اکسپریانس را عالم برزخ کی موره اینا رو ما که سروی کدوم و تحقیق کدوم اینها تقریبا حدود مثلا 98% زنا 98% زنا اینا من چنل بودن فوت کی مونن موها میتونی چنل موری البته اون چنل را یا اون تونل را در فارسی کی میگی مو درک نمیتونی که چیه مطابق اعمال مویا لیکن بهرحال روح کی مورا روح و از بدن کی جدا میشه اکثر یا زنا بوده بود مول من چنل رفتی دیشب که ما ساعت تقریبا 3 بجه شو گوش میکردم این بنده خدا سید سعید بود از سعادت بود گفت که ما برای حتی علی گبی عرب را که شو گفتم برایش مقدمه شونه و ما از اولاد موسوی بودم امام موسی کاظم علیه السلام بودم لیکن باور نداشتم که ما 14 سال پیش یعنی چی که ما از اولاد پیامبر باشیم یا از اولاد امام موسی کاظم باشیم این مسائلی که 2 سال پیش کرونا مشابه در ایران خوب بسیار شدید مردم فوت کرد دیگر کرونا یعنی تعداد چی بسیار زیاد بود باور ما چون که شوگر بودی 6 ماه مسلسل ما دکتر بود چون که بیماری زمینه‌ای در از اول باید برنشیم از این خانه یا بسیار احتیاط کنیم که اونایی که در بلد پرشر مبتلا هستند یا در بیماری دیگر مبتلا هستند اونا برنشیم 6 ماه مسلسل ما از خانه برنشیم درس خود چون که یکی از بچه‌های کویچه کسته خدا بیامرزه آقای یوسف چون پیشروی مو فوت کرد از کرونا از بچه‌های کویچه کسته واقعا نمچی بود یعنی هر روز دمری آی سی یو کسته یا سی یو 2-3 نفر کسته 4 نفر عادی بود فوت میکرد آقای یوسف هم بزرگوار که آخرات درس خورده بود زیاد و آدمی قریب بود لیکن میگم که هر روز میگم که 4-5 نفر که فوت میکنه خب خطرناک میشه آدم دیگه نه مون درس خورده بودی
عمل نداری عمل شوکی میشد از خاطر از اون خانواده‌ام که 6 ماه بود 6 ماه در یک خانه یک جیل بود شوکی میشد حرمم بسته بود سر موتورسیکل مونج गाड़ी मारी ना एक चपटफी गाड़ी मोटरसाइकिल दे 125 बस खामादार गए एक दिन ऊपर गई ताकि ना हवा खोरी कर साथ ही आस्था विश्व ये दी हरम ये कि मासूम चक्कर भी नहीं शिरे सड़क चुंगी मासूम बसता बस ना सलाम कर बस मेमन इनमा आफ रोजी शबी आफ चक्कर में सर मोटरसाइकिल ये बंदे खुदा आगे सईद को के अब्दुल्लाह इमाम हुसैन कासिम को ये तब कोरोना अमादुम ज़रीबंगा अम नफस की पेपरा की ऑक्सीजन जोरमुना उदा शाबसेर से बसियार कम वदा ऑक्सीजन चूंकि दमने मास्क की मेरसा तरीके खून मेरसा दिखा ये तकरीबन के हम डॉक्टर से मुफ्त मने रोदाइश ने पेपरा से खून जम शुदा हर चीज उन्हारा वो दजो वेंटिलेटर की ज़दा बदी वो ऑक्सीजन दरो सप्लाई ना ये फौज अमी मने टनल के इस्तेमाल मने टनल की मोरा मगर टनल माने एक आवर वाली है आवर नमो द ज़मीनी द आसमान मने तरई तमीरा तवज्जो के निज़ाम की इंसान ची बदबा गमा रईस तुम दरा एक जाय के इस्तेमाल रोक नहीं क्योंकि एक नफर इस्तिरा से एक नफर इस्तिरा चाहता है मुमकिन कि इस दुनिया में दो आमाल दी है मेरी रूहों का सफर किताब शी आयतुल्लाह कोचानी की काई कदर कि एक नाम शी हादी है एक सियाहा किस्ता कि आमाल को मुजस्सम हर अमली के मुदर दुनिया अंजाम बिदी अज लिहाज बातिनी उनकी बिशक्ल तजस्सुम पैदा हो कि दमनी रवायात का तजस्सुम आमाल خب إيه أبغى نقول لك رغم إنه رئيس تميدر كيف نفرش تعايا مش ناسو شيء مش ناسو فوت كذا لكن طرف يسبب سيار بدنمنا درو توهمنا أمي توه يزو بدرو كمر درو توهمنا ما بشدة عذاب مبتلائي إكو عذاب من تتابع نگاه يزو كسر مر درو أزيات منا نگاه إيش ليات شو باشا بيشة سالم مفتم در عالم برزخ कहीं वो कस की तुम मिलाओ मुझे मुलाकात मुझे गब्ज़लो नहीं है मिसले ज़मानी उनकी गब्ज़लो दर्रे ट्रांसफर ऑफ अफ़कार है एक ये फॉर्मू फामी किसी मुगा चीना मुगा खाली तसर्फ करो शोर में दर मुगा मातुरे इस्लाम द खुदा वमा मुतवज्जह मुशुन ई बंदे खुदा अमी की कोरोना खुद कदम दर टेम्परेरी तौर पर एक दुकानी रोगन रश्ता तेल की गाड़ियाँ तेज की बदली मना मोबलेन मिश मशीन और बदली में मुगमा खाली रोहन के डेट एक्सपायर शुदा बुद दमरे गाड़ी सी बंदे खुदा नस्ता बुद डेट एक्सपायर ये माल हराम और बिस्यार पैसा पैदा कर तुम दसरा ये रोहन अमी मोबलेन चेंज कर दो ओज को माल खुदा फरिश्तों निगाह इश्मर अज़ियत कर निगाह इश्मर अज़ियत कर पेश मरबूط पेश रफ्तन एक नफर दिगा तो कदम वो हम निगाह इश्मर अज़ियत कर वो मुझे बुद्ध मात्र हलाल ना मुनतो ना मुकुश माँ गाड़ी की और तुम मोबलेन की चेंज करी एक चीज़ दिगा नाम शिमाज़िया मेरा पूरा बाय तो चेंज मुकदी मारा तुम गिरे मोबलेन दिगा वाला गिरे दिगा दुकानदार तुम ये चेंज कर तो कभी चेंज करे या ना कदर छड़ चेंज ना कदर नहीं होता ये को माँ चेंज में आवश्यक तुम जल्दी बुद्धि माँ दर ये ताल्लुक बरसा तुम्हें चला दरो वो माँ थोड़ा ना मुबाशी أزيادة كذي وأزوباكي إشتريون شريون جريفت وخدايا يعني أمور كما بورمس بچايا زي شو ميراث ونا وارثاش ما تمام الزندگی خو میدم مر فقط ببخشه و چنانی تبدیل شده بود که دکان روغن بدلی کرده اول کس एक लग्जरी के इस गाड़ी दस्तन BMW में किसी जुना गाड़ी दस्तन आज एक गाड़ी मामूली गिरफ्त कर मुझे जिंदगी में कद खानवादा कद जन खूब बेइंतहा बद अखलाक बुदा ज़बान आज किस जन चिंगा को तब्दील शुदा के
کدما کمک مونه کدما زحمت میکشه این با اخلاق خاصه نزدانی من جوان های شما پورا ما اینجا خوبه که افطاری رو میزدیم اگر گفت در خانه اگر افطار کنیم خانواده شما گفت نان نمک نداره هوا نداره از صبح تا شب رو چرا زحمت میکشه تو زحمت کشیده چی ولی نان یک شو میگو تون بود نمک نداشت چاول کسته یا برید لیچی شده برباد شده نه یکی ابو دو کری کسته پناه همون بذات پروردگار عالم کسی که کد خانوادی خوب کد فیملی خوب بد باشه پناه همون خب این بنده خدا همیشه یاد چون باشه من علم ساینس هم ثابت شده که انسان کی موره 15 سے 30 منٹ نیم که دماغ انسان زنده مونه دماغ انسان متوجه است تمام ریکارد دیگه سیو است اونایی که اعصاب متخصصی هستند اونها هم ممکنه اینا مرور شدن لیکن بعضی اوقات دوباره بعد از عالم برزخ اینا که ما توخ کدوم دمنی پوز 10 منٹ منی بلکه 1 منٹ پورا 30 سال 60 سال زندگی رو نشان میده پروردگار عالم از صبح این بنده خدا ما در ریزه بود ششمینه بودیم در بغل بابیخ بودیم در حرم امام رضا از بغل بابیخ سور مخم یعنی سلیپ منم سر ما میخواه در کنار اوسچه بیلگن و از بین بودیم بابی ما میگه که یا امام رضا میگرش که در دوی عوام مولک میشن سر ما محفوظ بودن علی دکتری خونه میتونه بوده که در ششمینه چی در زندگی چی بوده بابیش که وقتی که تازه شنیده بودن از این چری بابیش اطلاع پیدا کنه که عجبی واقعا چند سال پیش بوده دیگه ریزه بوده ششمینه یا چی مایه میگه بدن ما مونه هاشی کسته سیخ میشه مو کسی مو پیشی تیر میشه سیخ میشه مایه او بدن شکسته میایش سیخ میشه هیچ طور مرا دیده این خود زندگی از این مربوط نبوده زندگی بابیش مربوط بوده یا بابیش در جبهه درو جنگ مونه شهدا درو شهید میشه نام شهدا را این درو گرفتن شده که بابی که دینی جای شهید میشه بابا بخشید دوستای بابی شهید میشه در بابا چی فلان نام شهدا را این واقعیت را انسان خداوند متعال ما بعض اوقات شوق تنها است خدا یک چکر مورم ببر یک چکر مورم ببر شپیتاری که پیشتر دفعه میتشه گفتی خدای مور ببر ولی الان برزخ بینگانی کم شاید روز شدی انسان شدی شاو خواو شدی تا چتر کسته همیتر معلوم شد که روح مضبطن به جدا شد تاریک بود چنانی جمعه میزده که دیگر ماهی فلانی به کمره بود بار چا جگه بار چا بس ما تا چتر رفت که زو پاک رفت انسان درس مخدر دنیا اثر خطرناک خب این بنده خدا میگه توجه که انسان تو چقدر پس میشه میگه چند پیش گرفتم چند نفره را دیدم که وحشت کردم بعضی وجوهات گناه ما نمیگم فقط وجوهات خبرم خالی مو میشاره مهم بنده جوان را ما دیدم که سرش کسان تر کیل بود او زور بود میلیون ها سال شاید اتا قیامت را در یک جای ایستاده باشم و داد و فریاد میزن که خدایا خلاصم کو خلاصم کو خلاصم هیچ از ایستاده شده تنگم در بود باز پیش رفتم یک دختر جوان را دیدم که گوشت دیست چی کس در پارا بود این گوشت خونده نیمد دیستای شوزو بود درونی گوشت ما دیدم و او همی در فریاد میزد علتایش مربوط که فعلا مناسب نیست پیش کس در رفتم دیدم که یکی از بندگان خدا و انسانهایی بودن که شکمشی باد کده بسیار کلان شکمشی خوک دیدن انا خوک همین که این دار خوراک خوک دیگه مگه مویدن دندان رو کس از خوک یک لستان دارید نه این نام کس گوشتاشی مگه این انسانها شکمشی باد کده بود لستان نداشتن دندانهایش بسیار کلان و عجیب و استمان کرده بسیار به شدت بوی می‌آمدش. ما احساس می‌کردیم که بویی مرد را وضعیت می‌داد. اینها کی بودن؟ سودخور، نزول. قرض میدی؟ پیسه میدی. سود چی؟ آواز میدادن باقاعده.
ریشایش هم که کلانش هم گفتش سرخ بود. الان ممکنه برای اسمه حجت نیه داستانه لیکن دملی روایات از این گواه هم ده و علماء ایتلا تحریری این داستانها را تایید میکنن. خب پیش رفتیم دیدم که بعضی از بندگان خدا بود که زنا مانند یک گودال کڑک استکنده بود زنا جوان زنا اینها منی از که مفرد و زنهایی بود که ببخشید زنها ولی خانمها دیده میکاپ که مونه اون چیز پست که اون بدنم نبود باز زنها که برود بکده بود ریشان دراز میایشی پخ مایجنا که میشه جوک شده بشدت که سزنام بومی من و منی یک کردک است مانی دی لاغر درو مفرد و باهوشن دوباره ماین اینها بودن زناکار زنهایی که زناکار پناه ازاد عذابهای ازانی من بدترین عذابها منتظر از موشون تصور نمیکنی تصور لذا بحثی از مو در بود که گناه را کس نمو باید توجه بدی و طرف درمان شی علاج چی باید توجه کنی او همیه که غیبت رو که ما چند شو گفته بودم یکی از درمانها علاج غیبت همیه که ما عوامل چی بفهمم که عوامل ها رو ما گفتیم برایشیم اونایی که گوش نکرده در پیج است فکترز بایچینگ رو ما باید بفهمم یک دفعه حسد یک دفعه کینه یک دفعه آتش انتقام است یک دفعه بغض است یعنی یک گناه دیگه کنکت است از خاطر حسد ما مایم مثلا یک بنده خدا را آبرویش مکن غیبت ایسا باید علت را باید بفهمی تا صفات رزیله حسد را بغض را کینه را عداوت را دشمنی را و عدم ایمان را اینها را ما طرف توجه ندادم غیبت ختم نمیشه از زن یک دو توجه کنیم برای درمان غیبت به طرف سمزی آثار نتایج که چی آثار معنوی و چی آثار فردی چی آثار اجتماعی متوجه از موشه آثار معنوی شدی آثار خاکی خدمت یکی از بندگان خدا که در منیزی عذاب مبتلا میشن مگه که در عالم برزخ که میرن ما ازیج بیکر ممکنه بعضی برش خنده باید این فقط یک تشبیه است از زمین بیگر تا چت را کنارم دیگ معنی دیگ است دیگ هم شیشه‌ایه و منی دیگ آو جوش مخرد لیکن منش آتیش هم است موینا نمی‌فهمیدن مومی که اگر منی آتیش آو بیز چی میشه گل میشه لیکن عذاب عجیبه که آوی گرم است منش آتیش هم است ما خود تو من تا ما هستم بالا مایم در منی زودیک از بعد توجه میدم خبری چطور غیبت کنم ما غیبتی واضح نکردم خالی هم دادم گیر دو نفر شش تا بودم مثلا یک ماستر اکبر آقا یاسین ما منی 3 نفر که دارم شش میشنم ما خودمون پروا ندارم ما چیکار ماستر کسی کجایی مورد گیری اکبر گیری یاسین خالی دارم یعنی فوتوگرافرها صحیح آدمان نیه صحیح ہے نمگم سری خلاف ماستر سری نمگم یعنی مخ سری مکیه مخ واضح نمگم خالی فوتوگرافرها صحیح نیه یعنی ما در دل یاسین و آقا اکبر کسته نسبت به ماستر کینه ایجاد کنم از طریق غیبت ایندایرکت غیبت که ما منم دارم اونجا دیگه منی دیکی آبی جوشان و آتش یک جای درو ما در کسی این آثار معنویش انسان توجه بیده زانی من مذاق نیه دوست هستی رشته‌دار هستی برادر هستی غیبت کن مهربانی گوهت نمیتن فاق کس نشی گبر این لبو برد گبر این لبو برد چرا غیبت منی ایسا باید انسان به طرف آثار شی توجه بیده بعض این است توجه کن برای غیبت بازا در حسد مبتلای دیگر خب ابو طالب سینتر کیسه ترقی کرد
یا بچایش درو باز آدم مثل درو فیل درو پیش موره بجای از اینکه تو کوری نابود کنی شخصیت یزورا خود تو حرکت کو خود کا مجای بیرسن درو چی حسد منی او پیسه دارم تو مهنت پیسه دارش دجای خطب کدمنده چگی منی تو سوست استی کار نمونی زحمت نمیشی از او بعد مایی که فلان فلان انترست رقابت مگر رقابت سالم امروز اگر ابو طالب एक सेंटर गिरी तुम वो सेंटर में वो अगर खरीद वो दिखा में पैसे ऐश करें जम में तरीज मर्दों वो बिगर खाली खैर استقزامن و از آخری شی مراقبه انسان باید مراقب خو باید باشه انسان باید سی چیز را باید روش توجه بده در زندگی خو که امامش را شو مضمون کرد و من این چیل حدیث هم نمیشناسته یک مراقبه دو محاسبه سه مشارکه مراقب یعنی چی در طول روز تو باید توخ کنی که در منی جیب تو یک مار بسیار خطرناک زهرآلود در منی جیب تو است اگر تو کنی گشتون خطرناک در جیب تو باشه شما چیکار کنی همیشه مواظبی که بر جنگ نست دیگه انسان نسبت به نفس اماره خو نسبت به شیطان و ابلیس امیتر باید باشه مساف نہیں آتا امتحان الهی نمیه دیگه اگر میخوایی گناه نکنی اگر میخوایی بدبخت نشی اگر میخوایی ازی عذابها خدا شاهد عزیزان من خدای مشاهده که این عذابها را مگم با اینا یک قطرهش هست حیف منین حیف افسوس منین و در عالم قیامت یا در عالم برزخ از تمام کلان و عذابتری کتتری عذاب یا چون باشه او پشیمانی نه از مال و گشتم و از بلاهای دیگه اونا در جای خود از تمام کده انسان در که اذیت منه در مقابل نور خدا قرار میگیره و پشیمانه یوم حسرت هر چقدر که دنیا مبتلا بودیم اول شب قبل کسته مشکلات زیاد است یک مراقبه دو محاسبه شب باید محاسبه کنیم امروز ما رفتم که آقا فلان گپ زدیم در چی انداز گپ زدیم ما چی کار کردیم در دکان بودیم در مغازه بودیم در شرکت بودیم در ترک میچلاندیم ما چی کار کردیم امروز اگر گناه کردی توبه کن تا سیاهی نیاد که قلب تو اگر دیدی که نه الحمدلله امروز خوب تیر شد باز دستش نبور خدایا شکر میخواهیم سبای ما باز امیده باشه که ما گناه نکنیم معصیت نکنیم و صبح که انشاءالله باید شدیم آخریش است مشارکت شرط بیبند یک روز میشه نکن نگی که ازی بعد ما گناه نمونم نه نمیتنی بگی امروز ما گناه نمونم اگر یک روزم به تو کار طولانیه بگی ما 2 घंटे بعد تا 2 घंटे بعد گناه نمونم ای 2 घंटे 3 घंटे تمرین و اکسرسایز کنم ما گناه نمونم طرف ناموسی بردم تو نمونم غیبت نمونم تهمت نمیشنم سخنچینی نمونم تب جا که انسان میتونه آقا خود از این بلاها و از این مشکلات نجات بس یک نکته دیگه بگم 2 منیت چی شما تو خیلی در شبهای انسان که فوت مونه در مری فیسبوک ما فلانی فوت کرد امشب نماز وحشت بخونیم مگه نه سوچ کردیم که نماز وحشت چرا میخونیم حتی حضرت زهرا سلام علیها حضرت علی علیه السلام را گفته اولی شب مردن ها نمیدونم حضرت زهرا بزرگوار از خاطرش کائنات درست شده مشمور در یاد میده حساسیت مسئله را مشمور یاد میده که اولی شب قبر بسیار خطرناکه از بزرگان شنیده که شب قبر که تو موری استغان انسان از این دولت کسته موده شنیدین دیگه نه که قبر کسته نزدیک میشه آیا این قبر کسته کدام اتوماتیک ماشینه که انسان رو پرس کنه نه عزیز این فشار قبر به قول امام منی رحمت الله علیه این میگه
که تو به دنیا به شدت علاقه و محبت پیدا کنی، حالی که روح تو از بدن جدا میشه، اینقدر شدیده، اینقدر متحیری تو، اینقدر پریشان هستی، شدت جدایی. با اون جدایی مسلم نمیفهمه. انسان یک مدت 30 سال 40 سال 70 سال که دنیا اونس پیدا کنه انسانی من دیگه یک انسان جوان اولاد چه بوره که انسان تا چند مدت را زمینگیر مونه. فشار قبر ممکنه چون که بعض اوقات ما در بم دماغه کسته انسان فوت مونه نزدیک مسته مردهی نداره که بوره من فشار قبر شونه یا دمنی و اجاز کنه دماغه مشه. لذا یکی از اقوالها ایه که فشار قبر معنیش که همین که بدن از روح جدا میشه، اینقدر شدیده همین اکسپریانس که کرده، این حتی همین شامل گفته بوده که ما حیران بودی که مرا درو چرا کش پر طرف یک دنیای دیگه. لیکن اگر در طول زندگی خود ما مراقبه داشته باشی، خدایی باشی، او برش بسیار آرام. ما امشب ما بیسی غیبت را تقریبا ختم. خداوند متعال ما را از این گناه بسیار پست، از این گناه بسیار زشت، از این گناه بسیار پلید ما را نجات میده. انشاءالله سبا شو در خدمت شما مسئله سخنچینی و چگلخوری را بود که چی مشکلاتی و چی عذابهایی و چی بدبختیهایی کسی برای انسان بود. بارها معاشی مردزی بیماری‌ها مبتلا است. خود شب قدر تمام بومایی، مو باید تمام شب قدر اول نبست شب قدر یک کاری بونی که دیگه پر بگیم و مبخشیم، اعلانات کنیم، دوستای خوب بگیم، رشته‌دارای خوب بگیم، مادر خوب بگیم، خواهرای خوب بگی، امی خوب، خالی خوب، تمام رو بهش پیام دهیم، دوستدار بگی، مرگو باش. خدا شاهده بیش معلومیه که این شب کس در مرگ در سراغ نباید. حساب کتاب های شما که گڑبڑ است، مال حرام خوردیم، بورین بیدیم. سخت است. انسان را بدبخت می‌کنه، هلاک می‌کنه. خداوند متعال شما را توفیق بده که باید به طرف سخت مناجات بخوانیم، مناجات علیه السلام، دعای سحر را بخوانیم، دعای ابو حمزه سماعی را بخوانیم، مناجات خمسه عشر را بخوانیم، پوزدگانه امام سجاد را بسیار عجیب مناجات، دعای کمیل را که میخوانیم دقت کرده بخوانیم، با دقت بخوانیم و اصلا که زیاده در اینا را نمیخوانیم، سستی میگیره، به سجده بریم 5 منت خدا را یاد کنیم. بسم الله الرحمن الرحیم. اما یجیب المضطر اذا دعاه ویکشف السوء، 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 اما یجیب المضطر اذا دعاه ویکشف السوء. پروردگارا به حق محمد و محمد این قلیل عبادت را، این قلیل بندگی را، روزه را، نماز را، افطاری را از ما بکرمت قبول بفرما. مشکلات اسلام، مشکلات این جمع برادران، خواهران، مادران، عزیزان که خدمت من مشکلاتشان را حل بفرما. پروردگارا آقای از مولای از امام زمان را از نوازی بفرما. به ظهور آقای همراه با آمدگی تعجیل بفرما. پروردگارا به حق محمد و آل محمد اتفاق، اتحاد، یگانگیت، دوستی، محبت و الفت را بین مومنین و مومنات زیاد بفرما. اموات، بزرگان، شهدا، مخصوصا برادر عزیزی که سفر فتاده شده که در آقای سفر آقای شیر عالم برزخ سفرش آسان بفرما، ببخش و بیامرز. پروردگار عالم به حق محمد و آل محمد شهدای عزیز از ما درجاتش عالی است، عالی‌تر بفرما. به شهدای کربلا محشور بفرما. پروردگارا به حق محمد و آل محمد به حق باب الحوائج علی اصغر علیه السلام، اونهایی که اولاد ندارند
اولاد صالح یا صالحات عنایت بفرما. محبت را بین زن و شوهر زیاد بفرما. غیبتها را از خانه‌های اسمو، از جامعه اسمو، از سوسایتی اسمو ریشه‌کن بفرما. برای تمام اموات گذشتگان و شهدا رحم الله و یقرأ الفاتحه مع الاخلاص و الصلوات.